کلید تمرین 58. 1. ما دو سر این چوب را میگیریم به شرط آنکه تو هم وسط آن را بگیری. 2. هر مشکلی را میتوان حل کرد به شرط اینکه فکر کنید و تصمیم بگیرید. 3. هر سه به سلامت پرواز خواهیم کرد به شرط آنکه تو چیزی به کسی نگویی. 4. امسال گندم و جو و به طور کلی محصولات کشاورزی فراوان است به شرط اینکه برف و باران زیاد باشد. 5. مرغابی ها به جای دیگری نخواهند رفت به شرط آنکه آب آبگیر خشک نشود. 6. شما می توانید زندگی خوبی داشته باشید به شرط اینکه با هم دوست باشید. 7. کار نشد ندارد به شرط آنکه ناامید نشوید و دست از کوشش نکشید. 8. او آدم خوبی است به شرط اینکه خشمگین نشود. 9. هیچ مشکلی را نمیتوان حل کرد مگر اینکه همگی متحد شویم و صمیمانه به هم کمک کنیم. 10. شما یک دوست خوب نیستید مگر آنکه به دوستانتان کمک کنید و با آنها مهربان باشید. 11. در مسافرت به ما خوش نمی‌گذرد مگر اینکه تو هم با ما بیایی. 12. آنها زندگی خوشی نخواهند داشت مگر آنکه یار غمخوار یکدیگر باشند. 13. رضا در کارش موفق نمی شود مگر اینکه به حرفهای پدرش گوش بدهد. 14. حال بیمار خوب نمیشه مگه اینکه ازش خوب مواظبت بکنین. 15. ما نمی توانیم به سلامت پرواز کنیم مگر آنکه تو دهانت را ببندی.